سلام سلام، احوال شما خوبین؟ خوب دارید فیزیک رو میخونین؟ ویدیوها رو همه رو نگاه کردین؟ استفاده کردین؟ لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره، معرفی به دوستان یادتون نره، حامی من باشین که ایشالا بتونم این روند رو ادامه بدم و مشکلات شما رو یکی به یکی حل کنیم. امروز میخوایم راجع به مسئله انرژی الکتریکی و توان با هم صحبت کنیم. یه مسئله همطور که میبینیم پای تخت من براتون نوشتم. برای حل هر مسئله اول داده ها رو می‌نویسیم. یادتونه گفتم تو ویدیو قبلی که نوشتن داده ها کمک میکنه بفهمین از چه فرمولی باید الان استفاده کنیم. پس اول داده ها رو می‌نویسم. چیزی که ازم خواسترم حتما می‌نویسم که بفهمم چی دارم و چی میخوام و بعد فرمول انتخاب میکنم. بعد جاگذاری تبدیل واحدم. بچه‌ها یادتون نره یه موقعی باید تبدیل واحد انجام بدیم. بیایم با هم مسئله رو بخونیم. میگه روی یک لامپ اعداد 300 وات و 100 ولت نوشته شده. اول اینو بهتون بگم که هر وسیله برقی بچه‌ها اگر نگاه کنین پشت وسیله دو تا عدد میبینید. یکی واحدش وات W، یکی واحدش ولته. از روی واحد این کمیت ها شما میفهمین که چی بهتون میده؟ توان و ولتاژ. آفرین. پس دو عدد توان و ولتاژی که دستگاه ما با اون ساخته شده رو همیشه رو تمام وسیله ها می نویسن. من الان میخوام داده ها رو بنویسم. میگم 300 وات با توجه به واحدش یعنی توان رو به من داده. پی من چقدره؟ 300. و 100 ولت اختلاف پتانسیلی که به من داده. بازم از واحدش اینو میفهمم. اینا که تبدیل واحد نداره. این تا اینجا چیزای داده به منه. حالا الف میگه جریان پیدا کن برام. چه بگه جریان چه بگه شدت جریان بچه‌ها یعنی آی. این برای قسمت الفه. تو قسمت ب از من مقاومت میخواد. بعد در قسمت پ میگه انرژی مصرفی رو برام بیا پیدا کن. در مدت چقدر بچه‌ها؟ نیم دقیقه. مدت همون تایم تی نیم دقیقه است. دقیقه رو باید به ثانیه تبدیل کنیم. میشه چقدر بچه‌ها؟ 30 ثانیه. تا اینجا نوشتم چی دارم و چی از من میخواد. حالا میمونه انتخاب فرمول. شما نگاه میکنی پی داری، وی داری و قرار آی پیدا کنی. پس به نظر من اولین کاری که میکنی برید سراغ فرمولای چی؟ توان. چون توان رو به شما داده. خب تو فرمولای توان کدومش بود که پی و وی و آی با هم دیگه رابطه داشت؟ آفرین. گفتم این فرمول کاربردش زیاده. تو ویدیو قبلی پی ما بچه‌ها 300. ولتاژمون 100. جریان رو میخوایم. کافیه که طرف معلوم رو به ضریب مجهول تقسیم کنیم. صفرا رو بزنیم. جریانمون میشه چقدر بچه‌ها؟ 3 آمپر. قسمت الف پیدا شد. جریان شد 3 آمپری. حالا بریم مقاومت پیدا کنیم. ببینیم بچه‌ها برای قسمت به یک عالمه راه و فرمول هست. یکی میگه میخوام از پی مساوی آر آی 2 برم. میگم اشکالی نداره میتونی بری. یکی میگه از پی مساوی وی 2 به روی آر میخوام برم. میگم اونم کاملا درسته. اما یه فرمولی هست خیلی راهگشای همه جا و خیلی کاربردش زیاده. اونم فرمول قانون اوهم بچه‌ها. از اینم ما میتونیم حتی استفاده کنیم و شاید این برای ما راحت تر باشه چون توان رسوندن و اینا نداره و سرراست آ رو برای ما پیدا میکنه. خب دوباره میام نگاه میکنم. ولتاژ من 100 بود. جریان من 3. ساده نمیشه. میگم 100 سومه. مقاومت رو اینجا چیکار کردم؟ پیدا کردم. اینم شد قسمت ب مسئله. پس گفتم میتونی از فرمولای توان بری، حتی میتونی از فرمولای انرژی بری، ولی این آسون ترین راه بود که من برای شما انتخاب کردم. حالا برای پیدا کردن انرژی هم بچه‌ها دوباره شما 3 تا فرمول انرژی رو همش رو میتونید استفاده کنید. چرا؟ ببینید بچه‌ها هم ولتاژ دارید، هم جریان پیدا کردید، هم مقاومت. پس 3 تا فرمول یو مساوی آر آی دو تی، یو مساوی وی آی تی، یو مساوی وی 2 به روی آر تی هر 3 استفاده میشه. اما باز ما همش دنبال راه آسونیم. اسم چنلمون هم فیزیک آسونه. پس میام آسون ترین فرمولی رو که میخوام برای این استفاده کنم و انتخاب میکنم. میگم من دوست دارم بذارم تو فرمول پی مساوی یو به روی تی. خب پی من بچه‌ها چقدره؟ 300.
یو رو ندارم چون گفته انرژی الکتریکی مصرفی رو چیکار کن؟ پیدا کن. زمانم که به دست آوردیم چقدر بچه‌ها؟ بر حسب ثانیه 30 ثانیه. کافیه یه طرف این وسط این کنی. میگین یو مساوی هستش با بین یه مخرج 1 میدم. یو مساوی 300 ضرب در 30 9000 ژول انرژی الکتریکی مصرفی این وسیله است در مدت نیم دقیقه. پس اومدیم به این ترتیب مسئله رو حل کردیم. نوشتن داده ها، نوشتن فرمول، تبدیل واحد یادتون نره. یه استراحت بکنید، میام یه دونه دیگه سوال دیگه شبیه این براتون مینویسم. سلام، خستگیاتون در رفت. بریم مثال بعدی. خیلی مثال مهمیه ها، خیلی دقت کنید، هوش و حواسا کامل جمع باشه. سوال چی میگه؟ اول سوالو بخونیم. میگه توان و مقاومت یه دستگاه برقی به ترتیب 200 وات و 50 اوم. محاسبه کن الف جریان، ب ولتاژ، ج تعداد الکترون های عبوری از این وسیله در مدت 1 ثانیه. بیایم داده ها رو بنویسیم بچه ها. توان رو داده 200 وات به ترتیب گفته، از واحدش هم میشه فهمید. مقاومت هم که 50 اومه. به من میگه اول بیا جریان رو برام پیدا کن، یعنی آی. بعد برو ولتاژ رو به دست بیار و آخر سرم به هم بگو تعداد الکترون هایی که از این دستگاه یا از این مدار میگذره در مدت 1 ثانیه چه تعدادیه. شروع کنیم از اولی. فرقی نمیکنه کدوم قسمت، الف رو به دست بیاری، ب رو یا جیم رو اول حل کنی، تفاوت زیادی نداره، انتخاب شماست. من از ابتدا الف میرم. جریان رو برای اینکه پیدا کنم، چون مقاومت دارم، توان دارم، بهترین فرمول چیه بچه ها؟ پی مساوی آر آی 2. میرم از این فرمول حل میکنم. به جای پی 200 میذارم. مقاومت 50. جریان رو به دست میارم. طرف معلومم 200 رو به ضریب مجهول 50 تقسیم کنیم میشه 4. یادتون باشه این آی2 خود آیو میخوایم، یعنی ازش چی بگیریم؟ جذر بگیریم. جذر 4 هم که میشه 2 آمپر. شدت جریانمون به دست اومد. حالا چی میخوایم؟ ولتاژ. میتونی از همه فرمولای توان استفاده کنی، یعنی پی مساوی وی آی، پی مساوی وی 2 به روی آر. باز یه فرمول آسونتر داریم. این فرمول آسونتره همیشه قانون اوهم. آر مساوی وی به روی آی. آر رو به من داده 50. ولتاژ رو ندارم. جریانم 2. یه طرف این وسط این ساده میخواد. 50 ضرب در 2 میشه چی؟ 100 ولت. خب اینم از قسمت ب سوال. بریم قسمت جیم. تعداد الکترون های عبوری n بود بچه ها. برای اینکه تعداد الکترون ها رو پیدا کنید اول باید مقدار بار الکتریکی یعنی Q رو به دست بیارید. از چه فرمولی؟ I مساوی Q به روی T میذارم. I که 2، Q ندارم، زمانم هم 1. طرف این وسط Q میشه چقدر؟ 2 کولون. اما هنوز مسئله حل نشده. چی مونده؟ تعداد الکترون ها. اگه یادتون باشه تو ویدیوهای قبلی گفتم برای تعداد دیگه مثبت منفی نمیذاریم چون یه عدد صحیحه. کیو که 2، n رو ندارم، این همیشه ثابت 1.6 ضرب در 10 به توان منهای 19. طرف معلوم و بخش بر ضریب مجهول میکنم. اینم مینویسم 16 ضرب در 10 به توان منهای 20. یه رقم اعشارش رو میبرم رو 19 میشه 2/16 که ساده هم میشه. 10 به توان 20 هم میاد بالا. اگه ساده هم بکنید 1/8 ضرب در 10 به توان 20 میشه تعداد الکترون ها که واحد هم نداره. امیدوارم استفاده کرده باشین، مفید باشه. نظر بدین، بگین چطور بود، چی بیشتر حل کنیم. نظرات شما خیلی میتونه کمک کننده باشه. لایک و سابسکرایب یادتون نره. خدا نگهدار. خدافظ.